امروز بچه‌ها امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید بچه‌ها. امروز اومدیم به ترک اطلاعات شاپور ریاکشن بریم که من دفعه پیش که دانیمون دفعه اولی که اومده بود ریاکشنش رفتیم، من تنهایی رفتم. مال قاسم کجایی رم، مال شاپور رو تنهایی رفته بودم. بعدش یه ترکی بود یادم نیست دقیقاً چی، اونو که رفتیم گفتن قاسم کجایی رو برین، قاسم کجایی که رفتیم گزارش نوشتن کل نظام باید اطلاعاتو برین. ما شاپ از شاپور قاسم کجایی رو حتی قبل از اینکه ترک مرگ بر کل نظام شاپور بیاد رفته بودیم. خب بعد هی ترک های داغ می اومد، همینطور ترک های داغی می اومد که پشت سر هم برای این اعتراضات بود و میخواستیم این جریان رو بهتر بولد کنه و اینا، ما به اونا ریاکشن میرفتیم. بعدش دیگه همینجوری مونده بود دیگه. البته خیلی هاتون گفته بودین که تو بهترین موقع ممکن آپلود شد و خیلی هاتون خوشحال بودین کلا ازش، ما هم خوشحالیم. پس از کرج تا لنگرود فدایی هم هست، اونم من تنهایی رفتم، اونم احتمالا با کیمیا بریمش. ببینید داشته باشین، فقط قبل اینکه شروع کنیم بچه‌ها لایکتون نره و اگر ساب نکردید ساب کنید، بپیوندید به ما، بریم ببینیم که اطلاعات چجوری انقدر زیاد پیشنهاد می‌کردید. بریم. جالبه کاور رو وایسا، کاور این عکس اطلاعات نه؟ فکر میکنم این یکی خود چیز باشه، شاپور باشه، بعد باشه، فکر نمیکنم که همچین عکسی از چیز باشه. نه هیچ وقت نتونستم اون نوشته رو مثل بچه آدم بخونم. آره اول این عکس اطلاعات نه، من یادم پلیسا این لوگو رو داشتن، یه همچین لوگوی مال پلیسا بود. بعد نمیدونم چی چیه شورای عکس اطلاعات، شورای اما همون نوشته ای که زیر لوگو اطلاعاته، اونم لوگو اطلاعاته نه، شکل لوگو شبکه یکه. دو بریم بریم. این هم یه کار گاده، این مال قبل از قاسم کجایی. فقط مونده با تو ما تو شک کنن، تو حکومت که تش کشیدیم غزه سانسورای هر جمعه لالاییمون، لیست بازجوهای 60 ساعت جمع کن بسات تبلیغ فکری تو، یه رو قبول نکنن این تفتیش ذهنی رو، خشتکت پرچم زیاد نمونده، تاریخ مصرف ریاست ها دود تو خطر، وابسته به یه خبر ساده است دیگه که تو گوشی فقر آدم نفوذ میکنه بعد دادخ میشه مثل زالوف. ببینی چی میگه، نگاه کن یه بار دیگه گوش کن. چقدر بایسه اول کار تا الان یه بیت خیلی گنگستر داره میدونی؟ آره. از صرفی یاد اسکوید گیم هم میفتی، ولی خب نه این حالت یه همچین موزیکی داشت، ولی توی مثلا از صرفی همینو بخوای یه بیت روش بذاری و صداشو یکم متفاوت کنی، مثل این بیت های رپ های خیلی گنگستر آمریکایی میشه. ولی خب بعد از صرفی اینجا مهدیار نیزه شدهش همون بیته. آره چم زیاد نمونده، تاریخ مصرف ریاست ها دود تو خطر، وابسته به یه خبر ساده است دیگه که تو گوشی فقر آدم نفوذ میکنه بعد دادخ میشه مثل زالو افتاده به جون دشلاکار، اون که بیشتر بقیه اسکناساش. همه جا هست اطلاعات مثل زالو افتاده. لحظه من باز کاورش داره میره رو مخم، اینجا نوشته اطلاعات. آره اطلاعات. اوکی بعد از صرفی چرا داره میخنده انگار، و انگار رو سرشو گرفته اینجوری. آره. حالا میفهمی و چرا. اون چیه تو دستش سیگاره. میفهمی چرا اینجوری سرشو گرفته داره میخنده، گوش کن. اطلاعات همه جا هست اطلاعات همه جا هست اطلاعات مثل زالو افتاده به جون قشر لاکارون که بیشتر بقیه اسکناس داشت. انصار حزب آقا با وزارت و نصف سپاه دنبالشن. همه جا هست اطلاعات میگن لازمه واسه امنیت باید ازش حفاظت بشه، میگه فکر کردی برخوردی لای جمعیت، ولی همیشه هست نگاهم به واجا ناجا قایم شدن لابلای کاجا، به پا نزنی برفای خطری چون مثل خیار میفروشت تمسای بغلی. آره جالبه، اینم یه چیزیه که توماجم توی یکی از آهنگاش گفته بود که اونو هنوز نرفتیم البته فکر کنم، ولی توماج توی یکی از آهنگاش گفته بود که همه میفروشنه حتی همسایه بغلیت که همچین چیزی یه چیزی تو مایه این که به هیچ کس اعتماد نکن، همه میفروشنه حتی سن. جالبه کسایی که دنبال شده بودن اینو هی میگن. از طرفی این آهنگ یکم حس اینو آیا نمیده که آدم بخواد
نه اینکه بترسه، نمیدونم چرا، حتی با اینکه داره نمیگه بجنگین ولی باز آدم شیر میشه گوش میده، شاید به خاطر بیتشه نمیدونم، ولی کلمش خودش انگار میخواد بترسونه. آره بسه. چون هی دارم که همه جا هست، همه جا هست، اینجا هست، اونجا هست، همه. آره میدونی این کاور رو داشته باش که گفتی چرا میخنده، حالا گوش کن. لا بلای کاجا به پا نزنی برفای خطری، چون مثل خیار میفروشت تمسایه بغلی، اشرار استخدام امنیت ملی پاداش برای قطع کرد جسمی سولارا یوانا ریالا یوروا کرونا بزر سطح زری هو هیلیس مهم نیست رفته گرامی شورن غروبا خوب برو فاشه توی گوش تک تکشون رو داشو میخوای باشی از کدوماشو برو باشون آقاشو بد نجومیه اوقاشو مثل زالو افتاده. خیلی حرف زد، خیلی زیاد حرف زد. آجی نامسان اصرفی... چه قافیه های چفت خوشگلی داره. از طرفی اونجایی که گفته چی هن اسم اینا امامزاده رو ببوسید تو چیز کرونا نیست بزنید صد. آره آره. میدونی الان من یاده چی افتادم وقتی بینافه میکنم، فقط تنها چیزی که میاد تو ذهنم اینه که حماقت، حماقت، حماقت محض، حماقت. آره. و چقدر زوره که حماقت حاکم 40 سال مردم بوده. ولی خب چیز دیگه ای که میاد به ذهنم اینه که این عمامه پراکنی ها از عمامه پراکنی شد به عمامه بوسی، یه چالش عمامه بوسی رو افتاد که حالا که عمامه پراکنی داری میکنین ما هم چالش میذاریم. حالا اون که میاد نزدیکش میخواد چی کار کنه، این بدتر شده که استرفته گرامی شورن غروبا خوب برو فاشه توی گوش تک تکشون رو داشو میخوای باشی از کدوماشو برو باشون آقاشو بد نجومیه اوقاشو مثل زالو افتاده به جون قشر لاکار، اون که بیشتره بقیه اسکناساش. همه جا هست اطلاعات، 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 همه جا هست اطلاعات. مثل زالو افتاده به جون قشر لاکار، اون که بیشتره بقیه اسکناساش. انصار حزب آقا با وزارت و نصف سپاه دنبالشن. همه همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات. خونه های ویلایی پاسداران، کفخوابای مبل نشین یافتاباد، قزه سنگش پرت سمت غریبه، ایرانی سنگ پرت بیکنه سمت بسیجش. آه نصف محله رو چشون زدن دارن میبرن، صدا تیر میاد میزنن میزنن کله اینه و دشتک میپرن، آزاد میشن نواهاشو رسمن بیزنن، به دکس میگیرن زیر ششتک میزنن، بعد وعید بسته تا خون دست عمرم وسته وسته باسی بک برکشه مثل جنگ و شلم چه هی اصل و نصب له ارتباطا قد مثل دست و پاچو بد میترس باسوشون اطلاعات رد و بدل شه. مثل زالو افتاده به جون قشر لاکار، اون که بیشتره بقیه اسکناساش. همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات. خیلی وقت داریم پاز نمی کنیم چون خیلی کوبنده بود، دقیقا آه. خیلی سرک می کوبید همه جوره اصلا وای. حاجی ولی... تیکه ای که قراره بهش برسیم و هنو بهش نرسیدیم که بهت گفتم. من منتظرم. خب ببین چیزه، خودم زیاد مطمئن نیستم راجبش چون اینو زیاد گوشش نمیدم، دفعه اول گوشش کردم ولی یادمه که یه جایش یه چیزی به هم ربط داده می شد، یه گنگیه در می اومد. یه چیزی گفتیم اینجا که من میخواستم بهش اشاره کنم. تا خون دست عمرن وزوت شه، تا خون دست عمرن وزوت شه. دقیقا مثلا بعضی اینجوری هن که خب نه ما مشکلمون اوکی میدونم، شاید این فکر من برای الان مناسب نباشه، برای الان فقط هدف خود نظامه، ولی آخون نمیشی بهت اماما و این دم و تشکیلاتو نمیدن تا وقتی که لایق چیزی که میخوان ندوننت. پس کسایی که هستن و دارن اون دوره ها رو گذروندن، آموزش دیدن، اعتماد نکنید. چه بس جنگ و شلم چه هی اصل و نسب له ارتباطا قد مثل دست و پاچو بد میترس باسوشون اطلاعات رد و بدل شه. مثل زالو افتاده به جون قشر لاکار، اون که بیشتره بقیه اسکناساش. همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات. ببینی این بیتو میگم آفرین، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات. مثل زالو افتاده به جون قشر لاکار، کورس یه جوریه که خیلی کچیه. آره. دوست داری باهاش بخونی ولی از طرفی من خودم احساس میکنم نمیخوام باهاش بخونم چون انگار اینجوریام که آره همه جا هست اعتقادی قدرت بهشون میدی. آره. میدونی من آجی. گیر کردم الان حال داره میده آهنگه ولی نمیتونم باهاش مثلا میتونم خونی کنم چون اینجوریام که همه حاجی هم کورس این هم کورس چیز هم کورس
قاسم کجایی؟ قاسم کجایی جفتشون این ساز ویالونو توشون دارن، خیلی آره. خفنش کرده. میبینی اینجا هم یه حالت خیلی یه حالت مرموزه، میدونی مثل این، میگم مثل چیزای گنگستر آمریکایی. دقیقاً. شاپور مهدیار دارو افتاده به جون قشر لاکارون که بیشتره بقیه اسکناس داشت. همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات، هنو نمیدونم کابل شده اینجوریه. همه جا هست اطلاعات، همه جا هست اطلاعات. حالا یلکی جو بدید که اطلاعات تخمیتون همه جا هست پوفی داد. ملت رو از چی میترسونی جلاد؟ ترابه دار گرده آسیا بروبه. این اول ترک چیزه آبی قرمزه که آخر ترک اطلاعات شاپور اومده. یه جور یه کاریه که ملتفت میکرد. حالا نمیدونم الان هم کار بدم میکنه یا نه. همه تو کل آهنگ گفت همه جا هست اطلاعات. دفعه پیش که من رفتم تنهایی رفتم اجنا تمرکزم بیشتر او چجوری یا روی متن رفتم، این دفعه رو متن نرفتم، ولی قشنگ متوجه شدم که یادت بود گفتم آخرش متوجه میشی چرا داره میخنده، چون کل کار کنایه بود. خب من این دفعه چون با کیمیام داشتم گوشش میکردم، خواستم ریاکشنش رو ببینم، داشتم فازش رو میگرفتم، نتونستم اون جاهاشو بگیرم. فقط یادمه که آخرش دقیقاً اونجایی که میگه حالا برید پوز بدید که اطلاعاتتون فلان قویه پوفیوزا، اونجایش که رسید فهمیدم که یه چیزی اون وسط ها بوده، یعنی صحبتش اون وسط ها، اونجایش که داشت کنایه میزد کناره در واقع نگرفتم من. اوکی ولی خندش رو الان که دارم نگاه میکنم حس تمسخر داره که یه داره اینجوری میخنده اطلاعات رو. آره. آره فاز خندش رو الان فهمیدم، و هم یکم اولش یکم حس چیز شکل گریه داره. آره. به نظرم خیلی خفن بود، ولی به نظرم من بعد باز گوشش کنم و برسم به اون تیکه که گفتی. آره. ولی خب اینو من خیلی خوشم آمد ازش، کاری بود که انرژیش زیاد بود، ولی تا بیام بفهم که چرا داره میگه همه جا از اطلاعات، همش اینجور بودم که نمیدونستم باید شاد باشم یا نه. میدونی من هم این همه گوشش نکردم، دفعه اولی که گوشش کردم فکر کنم دفعه اول دارم گوشش میکنم یه کار سنگین این شکلی، ولی چون لیریک جلوم بود تنها هم بودم تمرکزم بیشتر راحت‌تر تونستم بفهمم. خیلی غیر مستقیم دارم میگم الان... تمرکزش به همین. نه نه الان حواسم بهت بود که مثلا ببینم ریاکشنت چجوریه و اینا. میدونی خودم کنجکاوم دیگه ببینم چی تو ریاکشنت چجوریه. بعد از داستان قضیه پرت شدم بیشتر وایبشو گرفتم، میدونی از لیریک پرت شدم، ولی یادمه که دفعه پیش گرفتمش و داستان این بود. درک شما همتون این کار شنیدید و داستانشو میدونستید. بچه آدمتون گرم که ویدیو رو نگاه کردید و اگه دوست داشتین لایکتون نره و خیلی مهمتر از همه چیزی که همیشه تا هر ویدیو میگیم اینه که خیلی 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 مراقب خودتون باشین و هوای همو داشته باشین، پشت همو داشته باشین و خیابونا خالی نکنید. خیلی دوستتون داریم و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.